بسم الله الرحمن الرحیم. یک حدیث بسیار عجیب از رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله وسلم، یا به قول بعضی از علما ترسناکترین حدیث که انسان در آخر زمان متوجه میشه، او یکی رسول خدا فرمود روزگاری مایا یا یک وقتی مایا که چهره های مردم، چهره هایش یا صورت هایش صورت های انسانی یا آدم هستند، لیکن دل هایش دل های شیطان هست. در یک زمان انسان ها میرسه یا یک زمانی میرسه که شکم های انسان ها خدای انسان ها جور میشه. انسان طرف شکم خود توجه میده، انسان فقط برای خوراک توجه میده و انسان میخواه که این شکم بریزی، شکم خو از هر راه که موشه پیسه کمایی کنه تا در این شکم که است بندازه. روزگاری واقعا میرسه که زنها قبله مردها که است جور میشه، یعنی قبله های مردم و این مردها زنها هست. معنیش اینه که شهوت قدر زیاد میشه، جنسی مسائل قدر زیاد میشه که مردها زنا که است زیاد مونه، یا صوب شاو که است دنبال زنها هست. دین انسان ها همو پیسه انسان ها هست، یعنی پول پیسه دین انسان ها جور میشه. مؤمن تحقیر است، مؤمن به عزت است، اونایی که فاسق است، اونایی که مغرور هست، اونا با عزت و قابل احترام است. واقعا مؤمن سوسایتی خو این چیزا را که است مینگرنی. زمانی مگا خواهد امات در آخر زمان که ریزه بچه یا کودکان یا عمرش که کم است، اینا بسیار پست و بی احترام هستند و بزرگان احترام شی نمونه و زنها برای نامحرمها که است آرایش مونه و دکاندارها و بازرگانان یا بازاریا اینها برای از که مال و اموال که است جمع کنه، حق مردم را مخوره. ربا که است در آخر زمان زیاد میشه، سود که است زیاد میشه. ما میگن بانکینگ نظام شی، حتی در بنی سوسایتی مو بازیار میگن انسان یگو غریب را قرض میده زوبات که است سود که است میده. واقعا خدا مورا از این آخر زمان در حفظ خو بیله. البته ما باید کوشش کنی، سعی کنی که در یاد خدا باشی، خود ما باید عمل کنی تا انشالله از این فتنه ها محفوظ بمونیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.